ای عزیزان به شما توی مبارک باشد، خنده بخت در این کوی مبارک باشد. به همه تو یکیانم، به همه خویش و تبار، خنده این دو جفت خوشروی مبارک باشد. داماد گرامی قدر شاهین جان با امید و آرزوهای نیک این بخت زندگی، این تخت زندگی را صمیمانه تبریک میگیم که دل کندی و دل بردی، قندت زن داماد. شهد غلبه خوردی، قندت زن داماد. دل دادن و دل بردن دایم هنر باشد، پس شهد غلبه خوردن برد و ظفر باشد. یارت ببرد امروز قندت زن ای داماد، باشید با هم فیروز قندت زن ای داماد. دوستان عزیز، برای خوشبختی داماد عروس کفکوبی ها رو نمیبینم، قرصک های پرموج. بینید چقدر به هم دیگر شباهت دارند. این لحظه جاویدان مبارک باشد، پیوستنی هم دلان مبارک باشد. امروز که دو خاندان به هم پیوندن، پیوندی دو خاندان مبارک باشد. مبارک باشد بار دیگر دوستان عزیز. هر کدام شما رو خوش آمدید میگیم از نام هر دو عائله. بار دیگر برای شما دوستان گرامی قدر، دوستان جانی خاندان، اشتهای تام طبع خوش روحی بالیده تمنا میکنه و میگیم که دوستان قیمتتر از نان چیز نیست، نان شکنید. دوستان قیمتتر از نان چیز نیست، نان شکنید. بر توی دوست آمدید، یک دم آرمان شکنید. دوست بهر دوست هرچی توانیست و کرد، گرچه نخواهید خوردن لااقل نان شکنید. نان شکنید یک جا لذت بزمی عائله اتکلوفارو و شمس‌الدین فارو یک جا در حضوری هم دیگر با یک شکوه شامانی خاص جشن گیرید تا خداوند متعال همین روز، همین ساعت، همین لحظه های نیک زندگی را نصیب و روزی هر کدام شما گردانده باشد. عزیزان دل در رفیت میگن که دوست آن باشد که مهمانم شود، راضی از یک برده این نانم شود. دوست آن باشد که باشد در برم، با دل صاف نشیند در برم. امروز هر کدام آمدید به خاطر آباد ساختن محفل امروزه با مهر و محبت، با اخلاص و صمیمیت پاک آمدید محفل امروزه را با رقصهای زیبا باز هم زیباتر و منورتر سازید. پس قدم زیبای شما را خوش آمدید میگیم. خوش آمدن از نام شما. بار دیگر برای داماد و عروس نازنین نیکوبخت خوشبختی و سعادتمندی تمنا میکنیم و یک دعای نیک میکنیم. یک دعای نیک پدرانه و مادرانه شما را به سهم شاهین جان میرسانم و میگویم که الا داماد ای شاه جوانی، بدان زین پس قدر یاری جانی، تو را قسمت بشد این شام مددگار. شدی همخانه نیکوترین یار، شرار عشق را بین در نگاهش، نگاهی بخت از چشم سیاهش. مصطفی پاک می پرد در ضمیرش، بشو در مشکل او دستگیرش. دلت را با دل هم صدا کن، ورا در دیده های خیش جا کن. مقدس دار عشقش را مقدس، به قدر هر نگاهی گرمی او رس. چونو شمع است تو پروانه شو، ستون دل ستون خانه شو. بقای زندگی و خانه مرد است، بقای زندگی و خانه مرد است، ولی بی زن جهانی خانه سرد است. چه خوشبختی زنی عاقل گرفتی، زی قسمت یک جهانی دل گرفتی. مبارک باشد عزیزان دل، دوستان گرامی. هر کدام شما رو خوش آمدید میگیم. خوش آمدن، نور دیده تاج سر باشد که این محفل گرم و صمیمانه ما و شما باز هم از این گرمتر و زیباتر شود. چرا اینجا علی هنرمندان به خاطر آباد ساختن محفل امروزه آمدن. میگن که ما آمده ایم که بزم آباد شود، ما آمده ایم که بزم شاهین جان آباد شود، در دل خسته شما شاد شود. با شعر و ترانه و ربایی و غزل داماد و عروس خانه آباد شود. دوستان عزیز، سخن را زیاد کردنی نیستیم. میخواهیم به محفل، به بزم امروزه، به صحنه مقدس و صحنه زیبا و قشنگ بزم دامادی و عروسی امشب دعوت کنم. هنرمند جوان و ممتاز، آوازدار، بلبل استراد تاجیک،
فریدون خورشید قرصک میزنیم. عزیزان دیر برای فریدون جان میگم فریدون جان نغمه ساز و طرب را ساز کن. در هوای بی‌غبار کشورم صوت خرسندی تنین انداز کن. قرصک ها رو نمیبینم دوستان عزیز. قرصک های پرموش فریدون خورشید مرمن. دسته چهار. سلام علیکم دوستان عزیز، مهمانان عزیز. اولا همه شما را خوش آمدید میگویم. بعدا این برادر عزیز شاهین جان با روز توش تبریک میگویم. بگذار که خدمتگار پدر مادر باشین، خدمتگار انامین سرزمینی بزرگ باشین، فرزندانکوی نیک به دنیا بیارین که با در آینده دستگیری خود شما باشد. برای شب عروس نازنین یک سرود عاشقانه میخونیم، بعدا سرود رقصی برای همه شما. زنده باشین، خوش آمدین، تویتون مبارک باشد.